عزیزانم سلام. پذیرش به چه معنیه؟ پذیرش در روانشناسی یعنی قبول کردن واقعیت یا هر پیش آمدی بدون قضاوت و شکایت. تعریف پذیرش معمولاً در خصوص تایید و موافقت شرایط و وضعیت دشوار و منفیه که معنای درست پیدا میکنه، وگرنه همه آدم‌ها با شرایط خوب و خوشایند که مشکلی ندارند. به عنوان مثال من چاق هستم و از این موضوع اصلاً ناراحت نیستم، اسمش پذیرش نیست. پذیرش یعنی این که من چاق هستم و این حقیقت رو میدونم بدون هیچ گونه قضاوتی. ولی اگه بخوایم برای این چاقی قصه بخوریم، با دیگران بجنگیم، از خونه بیرون نریم یا از سر خشم از دیگران عیبجویی بکنیم و به اونها لیبل یا برچسب بزنیم، چیکار کردیم؟ اومدیم چند تا مشکل اساسی و جدی دیگه ای رو هم به این قضیه چاق بودنمون اضافه کردیم. یعنی بیشترین وقتمون رو صرف این همه کار بیپایه و بی‌معنی کردیم که نه تنها مشکلی رو حل نکردیم بلکه موضوع رو کشش دادیم. برای یک مدت طولانی اومدیم بستش دادیم و لحظه های خوب و حال خوب خودمون رو از بین بردیم و هدر دادیم، در صورتی که دیگران انقدر توی زندگی خودشون مشغولن که اصلاً به شما و چاقی شما ممکنه فکر نکنن و این فکر شماست که این مسئله رو اونقدر بزرگ کرده و داره آزارتون میده. یه مثال دیگه میزنم. فکر کنید شما دارید میرید سر کارتون، یه قرار مهم میدارید و با ماشینتون تصادف میکنید. تصادف کردن رو همون لحظه قبول بکنید و به جای عصبانی شدن، فحش دادن، برچسب بیشعور یا کوراکر بودن اون راننده و درگیر شدن و داد و بیداد با اون بنده خدا که قطعاً به نیت تصادف با شما از خونش بیرون نیومده بود رو فقط قبول کنید که این اتفاق امروز براتون افتاده و همین. و هر چقدر قدرت پذیرشتون راحت تر باشه، نه حال خودتون رو بد میکنید و نه حال اون طرف مقابل رو که باش تصادف کردین. و بعد خواهید دید که بعد از پذیرش هر اتفاق و ایجاد کردن فضای خوب، زندگیتون رنگ دیگه‌ای به خودش میگیره. در استروفیزیکال جورنال یا همون مجله فیزیک نجومی سال 2017 ستاره شناسان خبر دادن که با بررسی فقط 10% از فضایی که با تلسکوپاشون میتونستن رصد بکنن، حدود 2 تریلیون کهکشان رو پیدا کردن و هنوز تلسکوپاشون اونقدر قوی نیست که بتونن فاصله دورتری از فضا رو ببینن. یعنی چی؟ یعنی هنوز نمیتونن 90% دیگه فضا رو ببینن و بدونن که توش چه خبره. ولی گفتن که فضا هر لحظه در حال رشد و بزرگتر شدنه و همونطور که میدونید هر کهکشان هم دارای میلیاردها ستاره است که در حال تولد و مرگ هستن و همه این اتفاقات داره تو اون فضای بیکران و لایتناهی اتفاق میفته. فضا فقط میپذیرتشون و بنابراین وسیع‌تر میشه. از اون شگفت‌انگیزتر اینه که فضایی شبیه به همین فضا که از الان راجبش صحبت کردیم در درون ما انسان‌ها هم وجود داره. اگه چشماتون رو ببندین با شگفتی این فضای بیکران رو در خودتون حس میکنید. فضای نامحدود و ابدی که نمیشه انتهاش رو دید و یا حتی تصور کرد. پس ما هم میتونیم هر اتفاقی رو که در اون لحظه برامون پیش میاد قبول کنیم و در خودمون غرقش بکنیم و قطعاً میتونیم فضای وسیع‌تری رو با این کار خلق بکنیم. گفتیم که انسان 4 بعد داره: بعد فیزیکی، بعد فکری، بعد هیجانی و بعد معنوی. و در برنامه‌های قبل گفتیم که ذهن قادر فکرهای مخرب زیادی در کسری از ثانیه بسازه و من دروغین و یا همون من ذهنی رو به وجود بیاره. مطلب بسیار مهم اینه که ما با ذهنمون فکر میکنیم که بدنمون و فیزیکمون هستیم.
چون معمولا چیزی رو باور میکنیم که بتونیم با چشممون ببینیم، یعنی بدنمون رو و یا دنیای اطرافمون رو. بنابراین از هیجانهامون بیش از اندازه متعادل میایم استفاده میکنیم، یعنی نمیتونیم خشممون، ترسمون و اضطرابمون رو کنترل کنیم. پس دچار بیماری‌های روانی میشیم، مثل اگرشن یا همون پرخاشگری که از خشم زیاد ایجاد میشه، دپرشن یا افسردگی که از اضطراب زیاد ایجاد میشه، حملات عصبی پنیک که از ترس و وحشت بیش از اندازه ایجاد میشه. ولی اگه اون پرده سیاه و ضخیم توهمات ذهنی و دروغین رو کنار بزنیم و دریچه معنویمون رو باز بکنیم، با خود واقعیمون که متصل به اون انرژی عظیم برتر هستیم روبرو میشیم و اون موقع است که با زیباترین و شیرین ترین تجربه ممکن زندگیمون برخورد میکنیم. من در اینجا گفتم انرژی عظیم برتر، یکی میگه خالق، یکی میگه وحدت وجود، یکی میگه خدا. در واقع در هر منطقه جغرافیایی که زبان، نژاد و یا دین متفاوتی دارن، یه اسم خاص هم براش دارن، ولی همه اونها دارن از یک نیروی عظیم هوشمند برتر صحبت میکنن. پس برای پیدا کردن ماهیت اصلی خودمون لازمه که اون سه تا بعد رو خاموش بکنیم، مثل بعد فیزیکی، فکری و هیجانی، چون اونها فقط برای تجربه کردن دنیای بیرونی لازمن، ولی برای دنیای درونمون به هیچ کدوم نیاز نداریم. و وقتی این سه تا حس از کار افتادن، تازه اون حس واقعی معنوی شروع به ظاهر شدن و کار کردن میکنه. بعد آروم آروم خود واقعیت رو پیدا میکنی. حافظ میگه میان عاشق و معشوق هیچ حائل نیست، تو خود حجاب خودی حافظ، از میان برخیز. معنی این شعر کاملا واضحه. میگه بین تو و او هیچ چیزی جز خودت، یعنی همون فکرت و منی که ساختی نیست و لازمه که از اون وسط خودت رو کنار بزنی. هله عاشقان بکوشید که چو جسم و جان نماند، دلتان به چرخ پرد چو بدن گران نماند، دل و جان به آب حکمت ز غبارها بشویید، هله تا دو چشم حسرت سوی خاکدان نماند. نه که هرچه در جهان است، نه که عشق جان آن است، جز عشق هرچه بینی همه جاودان نماند. عدم تو همچو مشرق، اجل تو همچو مغرب، سوی آسمان دیگر که به آسمان نماند. ره آسمان درون است، پر عشق را به جنبان، پر عشق چون قوی شد غم نردبان نماند. تو مبین جهان ز بیرون که جهان درون دیده است، چو دو دیده را ببستی ز جهان جهان نماند. دل تو مثال بام است و حواس ناودانها، تو ز بام آب میخور که چو ناودان نماند. تو ز لوح دل فرو خوان به تمامی این غزل را، منگر تو در زبانم که لب و زبان نماند. تن آدمی کمان و نفس و سخن چو تیرش، چو برفت تیر و ترکش عمل کمان نماند. مفهوم این غزل فقط در مورد عشقه که میگه هر چیزی که در این دنیا میبینی صورت یا شکل دیگر اون عشق ابدی هستن، یعنی همون نیروی عشق خدایی که در همه جا گسترده شده و توی هر جنبنده‌ای میتونی اون رو ببینی. و هدف نهایی از خلقت ما هم درک کامل عشق و پذیرفتن هر آنچه که در لحظه اتفاق میفته هست. ره آسمان درون است، پر عشق را به جنبان، پر عشق چون قوی شد غم نردبان نماند. مولانا داره از آسمانی صحبت میکنه که کاملا متفاوت با آسمانی که ما میشناسیم و میبینیم هست و میگه اون آسمان اصلا در بیرون از ما وجود نداره. آسمان بی نهایت اصلی در جهانی درون هر فرد قرار داره و راه پرواز و رهایی در اون آسمان
بالا بردن درک خودمون از عشق هست. مولانا دل رو به پشت بام و حواس پنجگانه ما رو که همون حس بینایی، بویایی، چشایی، شنوایی و لامسه هستند رو به ناودون تشبیه کرده. میگه دانش و بارش الهی رو ما از طریق این 5 حس میتونیم دریافت بکنیم و چون اونها از طریق جسم باید درک بشن تا به ما برسن، بسیار ضعیف حس میشن. مولانا میگه که برای درک اون عشق لایتناهی لازمه که حواس پنجگانت رو کنار بذاری و خاموش بکنی و سفر به درونت رو شروع بکنی تا بتونی ازش بهره مند بشی. میگه اگه میخوای پرواز واقعی رو در آسمان واقعی و ابدی تجربه بکنی، شرطش اینه که خودت رو از شر این تن و جسم، من توهمی و افکار پوچ و بی‌ارزش رها بکنی قبل از اون که حسرتش برات بمونه. و رمز دستیابی به این عشق برتر و حکمت درونی فقط بودن در زمان حاله و پذیرش هرچه که در لحظه برای تو اتفاق میفته. این که ما زندگی رو در زمان حال حس کنیم و سعی کنیم در گذشته و آینده‌ای که هنوز نیومده سیر نکنیم و خودمون رو از هیاهوی ذهن در بیاریم و اون موقع است که شادی درونی خودش رو ظاهر میکنه و میتونیم با خود واقعیمون روبرو بشیم و اگه غیر این باشه دوباره به آغوش غم و اندوه برمیگردیم. شاد و پیروز باشید. اوقات خوشی رو براتون آرزو میکنم و شما رو به خدا میسپارم. تا هفته بعد و 3 شنبه دیگه، خدا نگهدار همتون.